ساکت میشه. ولی کار شما خیلی انترتینینگه، یعنی خیلی آدم نگاه میکنه، اون داره میرقصه، اون داره موزیک میزنه. کسایی رو که استفاده میکنی توی ایونت، مثلا اون آقایی که تمام دراما رو میزنه، موزیکا و سازایی که استفاده میکنه، یا اون یکی ایون اسمش چیه؟ ایون پرمن. ایون مثلا ایون چیزی که استفاده میکنه اسمش چیه؟ یه اینسترومنتیه به نام دیجیریدو. دیجیریدو چی کار میکنه؟ دیجیریدو این اینسترومنت فارسیش میشه این ساز. این ساز دیجیریدو مال استرالیان ابوریجینال هست و از اونجا میاد. البته اینجا درستش میکنن خودشون. و این باعث میشه که به ارتقاء نوسانات به فرکانس دارم نوت خب این برای منم جدیده. چیه میخوای بگی؟ Raising vibrations to fifth dimensional vibrational frequency. خب فارسیش میشه ارتقاء نوسانات به فرکانس نوسانی بعد پنجم. اینم من باید بعدا ازت خوش بگیرم. خب ما کاری که میکنیم یعنی در تندرستی کوانتومی بعد پنجم، کاری که ما میکنیم اینه که باید وایبریشن رو بیاریم بالا. بله درسته؟ و برای اینکه مدتمون خیلی کوتاست، ما در این ایونت هایی که 60 نفر 70 نفر داریم میان به ایونتمون فقط 2 ساعت و نیم 3 ساعت بیشتر وقت نداریم. درست. خب عده‌ای که میان پیش ما از طبقات گوناگون میان. یه عده مدیتیشن کردن قبلا، یه عده مدیتیشن نکردن. یه کسی هست که ممکنه پروبلم بدنی داشته باشه، یه کسی پروبلم روحی داره. ما باید یه کاری بکنیم که خیلی سریع همه رو برسونیم به یه لول. درست. برای اینکه این کار رو خیلی سریع انجام بدیم، یه سری از کارهایی که میکنیم، اول یه مدیتیشن هاییه که انجام میدیم که شما خودتون بودین اونجا. در ضمن اون دیویدی رو هم براتون آوردم که شما بتونین که برای بینندگاتون پخش بکنین. خب ما این مدیتیشن ها رو انجام میدیم. بعد از اون این موزیکی که ما استفاده میکنیم و این دیجیریدو، این ساز موزیک دیجیریدو رو که ما استفاده میکنیم، یک خاصیتی داره که میتونه که خیلی سریع باعث میشه که وایبریشن رو بیاره بالا در اشخاص. و انسان ها ممکنه که به حرف زدن من یا شما مقاومت نشون بدن، ریزیستنس نشون بدن. ممکنه ازشون یه کارهایی بخوایم بکنیم و نکنن، ولی به موزیک نمیتونن ریزیستنس نشون بدن. درست. چون موزیک پنتریت میکنه و وارد میشه و باعث میشه که چیزها رو در سلولر لول، در سطح سلولی عوض کنه و این وایبریشن رو بیاره بالا. پس در نتیجه دلیلی که ما این مدیتیشن ها رو انجام میدیم و موزیک رو استفاده میکنیم، این همه کارا رو ما قبلا انجام میدیم قبل از اینکه واقعا hands on healing شروع بشه، برای اینه که ما بتونیم که وایبریشن همه رو برسونیم به یه لول بالا. درسته. اوکی. این سازی که زاراتوسترا میگه خیلی بزرگه، یعنی به اندازه قد یک انسانه و اینکه وقتی که این آقا حالت شیپور داره، وقتی که میزنن اصلا احساس میکنین که همون حالت لرزش یا حالت وایبریشن توی بدن به وجود میاره. خیلی چیز جالبیه. خب پس این هم از این. حالا سوال دیگه که داشتم اینه که زمانی که فرضاً همه این کارا رو انجام میدن، ما یه مدیتیت میکنیم اول، بعد یه تمرین داری که همه بالا و پایین میپرن، بعد یه اسپیچ میذاری راجع به دوست داشتن که من خودم رو دوست دارم و تمام این داستانا، و بعدش میای که 4 نفر میاری که با همدیگه هیلینگ میکنی.
من متوجه شدم چون خیلی تو کوکت رفته بودم که چه کار میکنی. خیلی زیر سوال بود این کار برای من. موقعی که نگاه میکردم میدیدم که خیلی you're really aware، یعنی حواست هست و کسایی رو که بلند میکنی از اون 4 نفری که میاری، احساس کردم که متوجه هستی که اینا بیشتر احتیاج، چون قبلش گفتی که من با اون چیزی که دارم میتونم ببینم که کیا فرزن چی داره درشون میگذره و متوجه شدم که 4 نفر انتخاب میکنی میاری و برای خود من دفعه اولی که داشت روی من کار میکرد، زمانی که چشم سومو فشار میده زاراتوسترا، یه دفعه شما در توی حالت خلسه میرین، یعنی حالت جلو عقب میشین و اینکه خیلی حواسش هم به همه جا و با اینکه فرضاً 60 نفر 70 نفر توی ایونت هستن هستش. دفعه اولی که دستشو گذاشت روی چشم سوم من یه دفعه احساس کردم که زیر پام خالی شد و داشتم میافتادم. میشه اون صحنه فراموش نکردنی رو برای ما توضیح بدی چه اتفاقی میفته؟ اتفاقی میفته اینه که وقتی که ما یه غده‌ای داریم در وسط مغز به نام پینال گلند یا پاینیل گلند. بله. این غده خیلی مدرسه‌های میستیکال سکولای گوناگون به این میگن third eye، یعنی چشم سوم. یعنی این چشم سوم که راجبش صحبت میکنن در اصل این پاینیل گلنده. بله. پینو گلنده. حالا من یه سری نوتاتو باید نگاه کنی نرسید یه سری هومورکات انجام بذار برای دفعه بعد. یعنی چون زاراتوسترا روز قبل داشتم باهاش صحبت میکردم، روز شنبه گفتم من یه سری از هیلرها، کسایی که شفا میدن خونه من هستن اگه دوست داری بیا. گفتش که نزده بود به کوه و بیابون و گفت نه من باید برم تنها باشم. یه روزی در دشت و بیابون داشت میگذرم. خب ولی برای نرسیده نوتاشو هم نگاه کنه. حالا یه جلسه دیگه. خب این پینیال گلند بایولومینسنته، یعنی با لایت وایبریشن، لایت انرژی باعث میشه که این پینیال گلند به حرکت بیفته و شروع کنه ترشح کردن. حالا از ترشحاتی که این پینیال گلند داره یکی DMTه، یه دراگیه DMT و در ضمنم ملاتونین هم پرودوس میکنه. ملاتونین پروداکشنش که از پاینیل گلند میاد باعث میشه شما این خوابیدنتون، این پترن خوابتون درست باشه. بله. DMT وقتی که پرودوس میشه به طور کلی DMT در زمانی که شخص به دنیا میاد و در زمانی که داره میمیره یه پروداکشن خیلی بزرگ DMT پاینیل گلند پرودوس میکنه. ولی چون در زمان از بچگی ما در غذا و آب معمولیمون فلوراید هست، این فلوراید جمع میشه توی پاینیل گلند و پروداکشن پاینیل گلند رو کم میکنه. برای همینه که شما وقتی که توت پیست میخرین امروزه خیلی از این خمیر دندون ها باید بگردین خمیر دندونی بخرین که فلوراید توش نباشه، چون این فلورایدا جمع میشه میره این تو پاینیل گلند و پروداکشن پاینیل گلند رو کم میکنه. حالا پاینیل گلند وقتی که شروع میکنه DMT پرودوس کردن، اتفاقی که میفته اینه که پروداکشن این دارو، این دراگ DMT باعث میشه که ایلوژن دوالتی بره. یعنی چی؟ یعنی شما یک دفعه شما احساس میکنین که با تمام هستی یکی هستین و هیچ نوع سپریشنی ندارین، جدایی وجود نداره. اوکی. این یکی از چیزاییه که وقتی که پاینیل گلند پرودوس میکنه در ضمن ترشح میکنه. درسته. در ضمن وقتی که ملاتونین، سروتونین پرودوس میکنه، اون حالتهای خلسه است که
به شما دست میده. یعنی یه عده میگن اکستسی، یه عده میگن خلسه، حالت عشق یا تو حال رفتن. بله. این زمانی که ما توی این ایونتمون هستیم و شما رو آماده کردیم و میاریم وسط و من انگشتمو میذارم روی چشم سوم شما و باعث میشه که پاینیال گلند یه دفعه تحت تاثیر قرار میگیره و یه دفعه ترشح دوپامین که DMT و ملاتونین ترشح میشه و این باعث میشه که یه جلت وارد به بدن بشه و بعضی وقتا یه زانوهای شما شل میشه و میخواین بیفتیم. اوکی، مرسی زرتشت جان. خب دوستان عزیز، امیدوار هستم که مطمئن هستم که با زرتشت آشنا شدین و حتما مثل من شما هم خیلی دوستش خواهید داشت. بنابراین ایونت بعدی برای دوستانی که در لس آنجلس هستن 14 دسامبر هستش و اینکه 14 دسامبر سه شنبه میشه، ساعت 7 بعد از ظهر خواهد بود. در مین هست، آدرس هست 235 هیل استریت که یه دونه خیابون مین بالاتر از اوشن درایو هستش. بنابراین میتونین ثبت نام بکنین و بیان ببینین. برای دوستان من که در همه جای دنیا هستن، همونطوری که اعلام کردم من در یک سفری با همدیگه به اروپا خواهیم اروپا نه به دبی خواهیم اومد، به خاطر اینکه میخواستیم برای عید نوروز بگذاریمش، ولی دوستان گفتن که عید نوروز یک مقدار گرونه، داریم یه مقدار روی اون کار میکنیم، شاید بتونیم یک ایونت برای عید نوروز بذاریم و یکی بعد از اون برای اپریل، برای دوستانی که گفته بودین که عید نوروز خیلی گرونه و همه چی گرون میشه و تمام این داستان ها. بنابراین در اون زمان با هم خواهیم بود. من میخوام یک تشکر خیلی زیاد داشته باشم از زرتشت و آقای بهرام جی برای اینکه توی این برنامه مهمان من شدن. بنابراین از همهشون تشکر میکنم برای اومدن. مرسی زرتشت جان برای این تماس. میام روی چیز. دوستان عزیز، من فقط چند تا سوال خیلی کوتاه رو در این زمینه توضیح خواهم داد برای دوستانی که برای من پیام گذاشته بودین. امروز صبح از ایران دوستانی که با من همکاری میکنن برای من مسیج گذاشتن که خانومی باید بین سوال ها پیدا کنم، فکر میکنم به اسم نسترن بود، از شمال ایران، که خیلی اظهار ناراحتی کرده بودی سر برنامه شنبه من، گویا به خاطر اینکه من گریه کردم. در واقع ماها انسان هستیم و احساساتمون بعضی وقتا بروز داده میشه. حتی کسانی که مثل من یه عمری سعی کرده بودن که خیلی سرسخت باشن و همچین یه چیزی، یه پوششی روی خودمون بذاریم که احساسات ما نشون داده نشده. ولی خب برای خود من فوق‌العاده، همونطوری که میدونین بشریت، انسان‌ها، تمام این چیزها فوق‌العاده مهمه و بعضی وقتا ناراحت میشم زمانی که میبینم که افراد چجوری دارن، چه کارهایی دارن با هم دیگه میکنن، متوجه زندگی نیستن، داستانهای زندگی نیستن. در هر صورت اون گریه به خاطر عشق بود، به خاطر محبتی که من به شما دارم و همتون دارین. و گفته بودن که چون خیلی ناراحتی کرده بودی، امیدوار هستم که تو رو بتونم توی سمینار ببینم. خیلی برای من پیام گذاشته بودین دوستانی که در مورد این سمینار، خانمی که پیام گذاشته بودین که میخواستین حتما من در موردش صحبت بکنم راجع به 2012 که چه اتفاقی خواهد افتاد. امروز نمیرسم، ولی من قبلا در برنامه‌های قبلی راجع به این مسئله صحبت کردم به طور کامل. برای همین هستش که همیشه ازتون خواهش میکنم که برنامه ها رو از دست ندین و تمام برنامه ها رو نگاه کنین. CD های خارج شدن از بدن و همینطور جزوه هایی که من در این زمینه دارم کاملا راجع به تغییرات انرژی و چه اتفاقی خواهد افتاد، چه داستانی ما با کره زمین داریم و چیزایی که پیش میاد توی اونها هستش. بنابراین 3 تا CD برای خارج شدن از بدن هستش به اضافه جزوه. حتما اونها رو بگیرین بخونین، اون اطلاعات هست. در ضمن خود شما گفته بودین که ماها همه نمیتونیم به دبی بیایم. عده‌ای که به دبی میان برای این سفر کسانی هستن که پول دارن. من فکر میکنم که این قضاوتی که شما کرده بودین درست نیست، به خاطر اینکه در این چند روز اخیر از زمانی که من اعلام کردم
بچه‌هایی هستن که حتی با من صحبت کردن، ایمیل میزنن که میگن نمیدونم فرش نمیخوام، فرش زیر پامو میفروشم، نمیدونم غذا نمیخورم، پیاده میرم سر کار، حقوقمو جمع میکنم که برای این برنامه بیان. بنابراین اگر من یه چیزی رو واقعا بخوام